گفتگوی گداها با مرنارد بلژیکی. سوال و جواب. ایها المرنارد، پول عاجزان را خورده ای؟ حق جمعی لات و لوت و ناتوان را خورده ای؟ خوب کردم هرچه خوردم، هرچه بردم مفت من. کور گردد چشمتان از دولت هنگفت من. آن شنیدستم که تجریش با حال فکار، انجمن آراسته کور و کچل زیر چنار. رو به چیزر کرده می گفتند جمعی اشکبار، بی مروت از چه مال مفلسان را خورده ای؟ خوب کردم هرچه خوردم، هرچه بردم مفت من. کور گردد چشمتان از دولت هنگفت من. اولا قاسم چلاق از جای خود قد راست کرد، اشک ریزان گفت ای رندان، همه تقصیر ماست. کس نکردد از دفتر مرنالد اصلا بازخواست. کز چه رو حق چلاغ ناتوان را خورده ای؟ خوب کردم هرچه خوردم، هرچه بردم مفت من. کور گردد چشمتان از دولت هنگفت من. پس حسن کور از میان برجست و با چشمان کور گفت ای مرنارد، ای از رحم و از انصاف دور. بهر کوران جمع کردی پول در چیر از به زور. از چه پول کور عور خسته جان را خورده ای؟ خوب کردم هرچه خوردم، هرچه بردم مفت من. کور گردد چشمتان از دولت هنگفت من. پیرمردی در مقابل رفت با ریش سفید، گفت اگرچه صحبت حق نیست در ایران مفید، لیک میپرسم ز تو ای عالم علم جدید. از چه پول پیرمرد قد کمان را خورده ای؟ خوب کردم هرچه خوردم، هرچه بردم مفت من. کور گردد چشمتان از دولت هنگفت من. پیر زالی گفت کای مرنارد نیکو منظره، از زرنگی ما فقیران را نمودی مسخره. ما به نان خشک محتاجیم و تو در شب چره. حق یاقوت و لعل و ارغوان را خورده ای؟ خوب کردم هرچه خوردم، هرچه بردم مفت من. کور گردد چشمتان از دولت هنگفت من. یک کچل گفتا مگر این مملکت بی صاحب است، یا که هر گردن کلفتی بر ضعیفان غالب است؟ اسکناس و اشرفی از بهر تو گر واجب است، بی حیا از چه پنا بادا دو قران را خورده ای؟ خوب کردم هرچه خوردم، هرچه بردم مفت من. کور گردد چشمتان از دولت هنگفت من. پس رجب تنبل ز جا برخاست با آن تنبلی، گفت الهی زیر زنجیرت کشد نایب ولی. پس ز منجیلت برد یکسر به رشت و انزلی، جملة الوصل گیلانیان را خورده ای؟ خوب کردم هرچه خوردم، هرچه بردم مفت من. کور گردد چشمتان از دولت هنگفت من. پس حسین کفچی ز جا برخاست با 100 شورشین، گفت الهی سوی کاشانت برد نایب حسین. پس دو دندانت برون آرد به ضرب کلبتین، چون که میدانند فلان و بهمان را خورده ای؟ خوب کردم هرچه خوردم، هرچه بردم مفت من. کور گردد چشمتان از دولت هنگفت من. خوب بردی پول ایران را به پلیتیک آفرین، با فشنگ اشرفی کردی تو شلیک آفرین. قصر ییلاقی بنا کردی به بلژیک آفرین، شعرهای اشرف شیرین زبان را خورده ای؟ خوب کردم هرچه خوردم، هرچه بردم مفت من. کور گردد چشمتان از دولت هنگفت من.